دوستان سلام، من نشاط جهانداری هستم، کاپیتان هواپیمای مسافربری و در این ویدیو در مورد خود ارزیابی خلبان‌ها قبل از هر پرواز صحبت می‌کنم. مقدمه‌ای بر چکلیست آیمسیف. در دنیای هوانوردی ایمنی بالاترین اولویت است. هر خلبانی در طول آموزش‌های ابتدایی خودش با چکلیستی به نام آیمسیف به معنی من ایمن هستم آشنا میشه تا بتونه قبل از شروع هر پرواز بررسی و ارزیابی درستی از آمادگی جسمی و روحی خودش داشته باشه و هر گونه مشکل بالقوه‌ای که ممکنه عملکردش رو مختل کنه یا ایمنی پرواز رو به خطر بندازه شناسایی بکنه. این یک رویه جهانی در دنیای هوانوردی هست که همه خلبان‌ها از اون استفاده میکنن، صرف نظر از سطح تجربه یا نوع هواپیمایی که با اون پرواز میکنن، چه دانشجوی خلبانی باشن و چه استاد خلبان و چه با هواپیمای تجاری و یا نظامی پرواز کنن. چکلیست آیمسیف چیست؟ هر یک از 6 حرف از حروف آیمسیف اشاره داره به یکی از مواردی که سلامت جسمانی و روانی هر خلبانی رو برای پرواز ایمن تحت تاثیر قرار میده. حرف اول آی، ایلنس، بیماری. ارزیابی این که آیا خلبان از بیماری یا علائم بیماری رنج میبره ممکنه توانایی اون رو تحت تاثیر قرار بده یا نه، اینکه میتونه این موضوع از یک سرماخوردگی جزئی تا بیماری‌های جدی‌تری مثل بیماری‌های قلبی متغیر باشه. و ایمن‌ترین قانون هم این هست که در صورتی که خلبان از هر نوع بیماری رنج میبره پرواز نکنه و البته مشورت با پزشک هوایی میتونه در این مورد بهترین انتخاب باشه. حرف دوم حرف M، مدیکیشن، دارو. آیا خلبان در حال حاضر دارویی چه با نسخه پزشک و چه بدون نسخه مصرف میکنه؟ چون خلبان‌ها تنها با مشورت پزشک هوایی میتونن از داروها استفاده کنن تا مطمئن باشن که داروی مصرفی هیچ تأثیری بر عملکرد اونها نداره. نکته مهم در مورد داروها این هست که حتی داروهای بسیار رایج و بدون نسخه مثل آنتی هیستامین یا داروهای سرماخوردگی میتونن عوارض جانبی تشدید شده در پرواز داشته باشن که توانایی خلبان رو برای هدایت ایمن هواپیما مختل کنه. برخی از داروها میتونن باعث خواب‌آلودگی، کاهش سرعت واکنش یا اختلال در قضاوت بشن و حتی داروهای بظاهر ساده هم میتونن اثرات مخربی رو داشته باشن. حرف سوم حرف اس، استرس. استرس در نظر گرفتن این که آیا خلبان تحت تاثیر هر گونه استرسی هست که میتونه عملکرد اون رو تحت تاثیر قرار بده. آیا خلبان بیش از حد نگران سایر عوامل و یا فشارهای زندگی هست. حرف چهارم A، الکل. اطمینان از عدم مصرف الکل قبل از پرواز. اگرچه محدودیت‌های قانونی بسته به حوزه قضایی ممکنه متفاوت باشه، خلبان باید مصرف الکل خودش رو در 8 تا 24 ساعت گذشته در نظر بگیره. حرف پنجم F، فتیگ، خستگی. تشخیص اینکه آیا خلبان خوب استراحت کرده و خسته نیست که میتونه ناشی از کمبود خواب با کیفیت یا ساعات کاری طولانی و استرس باشه. خستگی میتونه زمان واکنش خلبان رو افزایش بده و توانایی‌های تصمیم‌گیری رو مختل کنه. همچنین میتونه بر عملکرد فیزیکی خلبان تاثیر بگذاره و باعث کاهش هماهنگی بشه. حرف ششم حرف E، ایموشنز، احساسات. آیا خلبان از اتفاق بسیار ناراحت کننده‌ای مثل از دست دادن یکی از اعضای خانواده به طور کامل بهبود یافته؟ خلبان نباید تحت تاثیر احساسات منفی مثل خشم، اضطراب و غیره باشه، چون این احساسات میتونن قضاوت رو تحت تاثیر قرار بدن و عملکرد انسان رو بیان مختل کنن و تاثیر منفی بر اون بذارن. حرف ای توسط برخی از مقامات بین‌المللی هوانوردی ایتینگ به معنای خوردن هم در نظر گرفته میشه. ارزیابی اینکه آیا خلبان تغذیه مغذی و مناسبی داشته و به درستی هیدراته شده یا خیر، یعنی مصرف آب کافی داشته و بدن اون از خشکی رنج نبره.
در صورتی که خلبان تحت تاثیر هر یک از این موارد باشه، موقتا نباید پرواز کنه. نادیده گرفتن چک لیست I'm safe میتونه عواقب جدی داشته باشه. در بهترین حالت خلبان پرواز در حالی که مناسب نیست رو انجام میده. ممکنه پرواز سخت و پر استرسی داشته باشه و در بدترین حالت امکان مواجهه با مسائلی در خصوص ایمنی پرواز وجود داره. به دلیل اینکه خلبان‌ها در قبال جان و ایمنی مسافران، گروه پروازی خود و مردم احساس وظیفه و مسئولیت بالایی دارند، به هیچ عنوان شرایط این چک لیست رو نادیده نمیگیرن و این خود ارزیابی به اونها کمک میکنه تا مطمئن باشن که در بهترین شرایط جسمی و روحی برای پرواز ایمن هستن. و هزار آفرین به شما که برای بالا بردن آگاهی و اطلاعاتتون وقت میگذارید. ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. دنیای بدون مرز من. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.